چیه نوشتی؟ چیه؟ نوشتی رضای پهلوی بچه مولوی. آقای محترم، ادبیات ایران ارزش داره. بله، چرا ادبیات ایران رو زیر سوال میبرید؟ آقای محترم کجاش ایران داره؟ کجا؟ کی گفته رضا پهلوی بچه مولویه؟ کی گفته نیستش؟ کی میگه؟ شما میگی نیستش؟ نه، من میگم نیستش که به ادبیات ایران نباید توهین بشه. 400,000 سال تاریخ داره ادبیات ایران. کجا؟ همون جایی که بودی. هستم. معنی حرفو نمیفهمی؟ تو یکی بیشتر میفهمم. کجا؟ نباید بنویسی. بچه مولوی مگه نیستش؟ بچه مولوی کی گفته؟ من میگم تو خیابون یه مولوی به دنیا اومده، بچه همونجا هم هست. خیلی خوب، پس چیه؟ ادبیات چیه؟ و ادبیات چه فرقی میکنه؟ تو نمیخوای بفهمی، خب نمیفهمی. اونی که نمیفهمه تویی. خب آره من نمیفهمم، تو که میفهمی چرا همچین غلطی میکنی؟ غلطو میکنی. برو من تیکه گسه برو گم شو. خودت گم شو. بی شخصیت بی شخصیتی. تو بی شخصیتی که اومدی همه ایرادی. تو خودت سر تا پای ایرادی. هیچ هم ایراد نیستیم. تو ایرادی. فهمیدی؟ تو سر تا پای ایرادی. بلند میگیرم میرم بشنمه بگیرش. تو بی ایرادی. توی امثال تو هم. آقا ادبیات ایران حق ندادید. این بچه مولویه. آره من میگم برو گم شو. الاغی مثل تو الان میگه. گم شدی بسته. الاغی مثل تو میگه بچه مولویه. مولوی بزرگترین شاعر ایرانه. پر خر چرا نمیفهمی؟ احمق چرا نمیفهمی؟ بچه مولوی تو خیابون مولوی به دنیا اومده. همینطور باباشم تو سنگلش به دنیا اومده. احمق تویی که احمقی. تو اومدی منو عصبانی میکنی بکنم تو شکمت. غلط میکنی؟ میکنم. من که دیوانه دلمن. احمق گرفتی؟ ببر به کست مادره این خانوم بکن. ببر به کست مادره اینا بکن. حرومزاده ها. شما حرومزاده هایی. شما بی شخصیت هایی. حالا این میگه واسه پلیس برو برای هر کجا میره برو. همین الان زنگ بزنم پلیس بیاد. برو به کست مادره نگه نزنی.